توی عصر یخبندان اگه یادتون باشه سید تو کل زندگیش دنبال این بود. این درختی که دارین میبینین درخت بلوطه. 2 مدل میوه دارن، یه دونش این شکلیه، یه نوع دیگه میوهش هم اینه که گرده، این هم اینجوری کلاهکه. اینا میوه‌هاش نر و ماده داره و از مهمترین میوه‌های مصرفی برای سنجاباست.